حالا بیشتر انگار که زدم بیرون سیاسی بوده، کمتر سایتی هم پیدا شده که تخم کنه انگار من پخش کنه. شما این چیزایی که اسمشو میزنید رپ بدیم خورده مردم، پدر رپ بشین و خورشید رپ بشین، ببینیم به کجا میرسیم. حالا این یکی هم گوش کن، چون این یکی هم سیاسی هم. دستش روی سرش روی سنش فکر میکرد، حساب آوا غذا خوله خوش چیل میکرد، دیگه داشت دیوار نمیشد داشت دیغ میکرد، صدا طلبکارا توی گوش سیخ میکرد. اگه پکا پولی چکو چون میکنه سر ما، سر و کارش میگفته به پاسکو و دادگاه، پشت میله ها سال ما با یه مش بی سر و پا میکنه نوش جونم خونک و میره به گاه. کسی گو نداشت که به دادش برسه یه در دیگه زش دوا کنه یه دستشو بگیره در به در. افتاده بود به درد سر و بعد جوری گیر افتاده بود تو گل مثل خر لیسانسش، قاب دیوار خونش بود و شغلش از شانسش، چفور نصف وقت خوب میدونه چجوریه بودن زیر خط فرق، نون خوش فقط صبح و عصریه، چه دیواری تنگ و سر، چیزی که واسه خیلی کارت و خوابا هنوزم هست مثل قصد، واسه من سخت وصفش، واسه تو سخت هضمش، تو به این روزگار لعنتی و رسمش، به اون بی پدری که ما رو به این روز نشون، واسه کار و کسبش گفت زور بمونه کرد تا میشه در چی جوون غرق خون توف نسلش. یکی داره میاد، آره یکی داره میاد، توی کوچه پس کوچه ها توی خیابون همه جا هر یکی داره میاد، آره یکی داره میاد، آره یکی داره میاد، توی کوچه پس کوچه ها توی خیابون همه جا هر یکی داره میاد. از این به بعد دیگه نمیذاریم یه لحظه هم سکوت بهمون حکم کنه، درد و داد میزنیم و رک و محکم میزنیم تو گوشه هرچی خود سره که میخوان واسه ما قدشن. دیگه جونمون رسیده به لبمون، کاری کردین که سرتون نمونه روی تنتون. آره بخونید کم کم از شهر، برادر با یه سری بزنید باور و بچ به مشهد، واسه سوزوندن نستون به دستمون مشعل، تا از این خاک سر نمیشه مشکل حل. یه مش پیر و پاتال خر مافیه یه تر، گورتون باز تو کوکر همه با پنج مدیشو پرت شد آقا شلو پرت شدین آقا بالا سر این خر. کمان ما یه ننگی نمتون کردین اون سفره هاتون رنگین بالون شب این اون زنبیلا که پارتونو بذارید زمین که سنگینه و نمیتونید در برید از دستمون، چون همه دختر و پسرای این کشور خیلی وقته که به خونه شما تشنن، خونه ایرونی تو رگشونه کسی بخواد این خاکو بده به باد نمیکنم بشرن. یکی داره